د دبی ایرپورت هستم انتظاری آقای الیاسنین هستم که اونا باید و از کدسنا ملاقات کده زوبات از ما ترمینال 1 مورم اونا طرف میلبن ریم شد از ما طرف برونای زوبات بس مورم به طرف میلبن اونا 11 بجه میرسه صبح 11 تقریبا 11 و نیم بیشه و از ما صبح شی 5 بجه کسته میرسم در دبی که انسان مایا چند چیزها را انسان متوجه میشه باید طرفش توجه بیده یکی که از هر رنگ و نسل و از هر مذهب ایتیست غیر خدا یعنی ملحد افرادها را انسان میگرنه مسلمان میگرنه با حجاب میگرنه به حجاب میگرنه یک چیزی که انسان را توجهش طرف خو جلب کنه و او بسیار مهم است و که دنیا واقعا مسافر است انسان مثلا اینجا هر کس دنزو طرفی مقصد خو گیت نمبر خو پیدا مونه جهاز خو پکسته پیدا مونه اگر گوش نشد کمنان مخرب از آخرشی تمام میگرنی که ام گیت نمبر مثلا که تو پر 14 است اونجا تمام رش است زو بعد میگرنی تمام رجاع سوار شده موره موش مو میترستیم ای دنیا هم دی یک مسافر هستیم و مثلا بلکه حقیقتا مو هم طرف آخرت موری و انا لله و انا الیه راجعون معنایش اینمی است مو شما موری حال شما تو خیندم نیزی دبی میوزیک زده یا منیش یک دکان اگر توخ کنی چاینیز است یک ملایشیا والا است فیلیپین است مسلمان است و خب ما متجایب دوم که گفتم میوزیک لا آوازش کمتر باشه لیکن خب هر حال آوازش بسیار بال است لیکن انسان سوچ کنه که واقعا مردم او هدفی که خداوند متعال خلق کرده مو شموره و او تارگیتی که پروردگار علم بریز مو شموره که است در دنیا رایی کرده به نظر از ما بسیار کم افرادها طرف از او چیز توجه داره شاید انگشت شمار باشه انگشت شمار از هدف زندگی خو غافل و دنیای وسیع و دنیا بسیار وسیع است واقعا بسیار وسیع و بسیار پر لذت هم است دیگه آدم اینجا مای واقعا تو من آدم مسافر است لیکن این نکته را بسیار کم افراد طرفش توجه میده که ما مسافر هستم یا ما طرفشی ما باید طرفی منزل حقیقی خود سفر کنم بریزو کم زاد و راه جمع کنم نه این چیزها را که است مردم طرفش توجه نمیده خداوند متعال مو شما توفیق بده که شما اما مقصد حقیقی خوره هدف حقیقی خوره پیدا کنی و برسی به خداوند متعال شما را خوش و خرم بیله السلام علیکم رحمت الله و برکاته